نفست پایینه، اگه تو ارتباطاتت مشکل داری، اگه قدرت نگفتن نداری، اگه کمالگرایی داره اذیتت میکنه، اگه نمیتونی ببخشی یا هر چیز دیگه، بدون که تو توانشو داری. فقط کافیه باورش کنی. یک کودکی رو تصور کنید که تو سن راه رفتنه. هر بار که میفته به ما نگاه میکنه و ما با عشق بهش میگیم آفرین پاشو، تو میتونی، دیدی تونستی. زمانی که رفتیم مدرسه یه الف و ب صاف هم نمیتونستیم بنویسیم. گاهی یکی دستمون رو میگرفت و حمایتمون میکرد تا کم کم یاد گرفتیم. کم کم که بزرگتر شدیم خیلی ها یادشون رفت که ما همون بچه هاییم. ناآگاهانه شروع کردن به مقایسه و گاهی اوقات تحقیر و تهدید و ما باور کردیم که ناتوانیم.